توی این سوال دو تا سطح مقطع نشون داده شده و میگه که اگر این سطح مقطع آب تحت گشتاور 2 کیلونیوتن متر قرار بگیرن، تو حالت اول اگر دو تا شیار توی این سطح مقطع در اومده باشه که شعاع شیارها 10 میلیمتر باشه، مقدار ماکسیموم تنشی که داره به شیار وارد میشه یا به این قطعه وارد میشه رو به دست بیارید. و بعد میگه اگر فرض کنیم این شیارها به جای اینکه اینجوری انحنا داشته باشه، این شیارها روی این خط چین صاف کامل تا بالا رفته باشه، یعنی شکل به این شکل شده باشه، همون شعاع رو داریم ولی کامل این سطح مقطع بریده شده باشه، یعنی دو تا شکل آ و بی رو میخواد تنش‌های ماکسیموم رو براش پیدا کنه. خب این دو تا شکل تمرکز تنش دارن. ابتدا بریم تمرکز تنشاش رو پیدا کنیم که بعد بتونیم راحت توی رابطمون جایگذاری کنیم. خب برای تمرکز تنش این دو تا شکل نیاز داریم نسبت R به D و نسبت D به D رو D بزرگ به D کوچیک رو حساب کنیم. توی شکل هم مشخص هست که D بزرگ و D کوچیک چه مقداره. خب برای شکل A نسبت D بزرگ به D کوچیک می شود 150 به 100 یعنی 1.5. پس نسبت دی ها دی بزرگ به دی کوچیک یا عرض بزرگ به عرض کوچیک 1.5 هست و نسبت آر به دی شعاع راکورد به قطر به ضخامت یا عرض میشه 10 میلیمتر تقسیم بر 100 میلیمتر یعنی نسبت 10 به 100 که میشود 1/10. خب برای قسمت B نسبت دی به دی بزرگ به دی کوچیک توی شکل هم مشخصه، نسبت چی به چی هست، نسبت دی به دی فرقی نمیکنه پس همون 1.5 هست، نسبت آر به دی هم همون توی شکل مشخصه همون 1/10 هست. پس برای هر دو تا شکل این دو تا نسبت ها رو داریم. خب بریم برای هر دو تا شکل کای تی یا تمرکز تنش رو حساب کنیم. برای شکل اول خب نسبت آر به دی 1/10 اینجا هست خطش تقریبا و نسبت دی بزرگ به دی کوچیک 1.5 دی بزرگ به دی کوچیک 1.5 یعنی خط دوم توی شکل مشخصه. خب خط دوم از تقریبا همین نقطه میگذره، یعنی میتونیم تقریبا میشه گفت تمرکز تنش رو برای این شکل تقریبا 2.2 در نظر بگیریم. برای شکل پایین نسبت آر به دی 1/10 خطی به این شکل هست و نسبت دی به دی 1.5 هم اینجا هست، یعنی از تقریبا این نقطه میگذره. این تقریبا کای تی هم برای این شکل 1.8 هست. خب حالا میتونیم جایگذاری بکنیم توی صورت سوالمون. برای قسمت آ تنش میشه سیگما برابر با ام سی آیوم و البته بایستی تمرکز تنش رو هم توش در نظر بگیریم. میشود ام گشتاور رو توی صورت سوال داده بود 2 کیلو نیوتن متر، پس برابر با 2000 ضرب در سی کجاست توی شکل مشخصه. اینجا ما مستطیلی داریم به این شکل و خمش داره روی این خط وارد میشه، پس سی میشود این طول نصف 100 میلیمتر هست، پس سی برای این شکل میشود 50 میلیمتر. 50 ضرب در 10 به توان منهای 3. مومان اینرسی رو هم بایستی حساب کنیم، میشود 1/12 عرض ورق که هست 18 میلیمتر، پس 18 ضرب در ارتفاعش هم که این مستطیل 100 میلیمتر هست 100 به توان 3. 10 به توان منهای 12 هم میذارم برای اینکه تبدیلش بکنم به متر به توان 4. این بایستی ضرب در تمرکز تنش مربوطش هم بشه 2.2 هم تمرکز تنش داره. خب این مقدار رو اگر حساب بکنیم تقریبا تنش میشود 147 مگا پاسکال. این مال قسمت الف مسئله. قسمت ب خب سیگما مساوی با ام سی آیوم رو داریم، دوباره سیگما مساوی ام سی آیوم رو داریم، بایستی ضرب در کای تی هم بشه. گشتاور رو داریم 2000 تا ضرب در سی، دوباره اینجا هم همین مستطیل رو داریم، سی همون 50 میلیمتر هست، 50 10 به توان منهای 3. تمرکز تنشش هم ضرب کنم 1.8. مومان اینرسیش هم تفاوتی نمیکنه با شکل قبلی 1/12
BH3 1/12 18 ضرب در 100 به توان 3 100 به توان 3 ضرب در 10 به توان منهای 12 رو هم بایستی بگذارم. خب این تنش رو هم اگر حساب کنیم تقریبا می شود 119 مگا پاسکال. پس تنش رو توی میله شیاردار و در اصل میله پله‌دار حساب کردیم که میبینیم تنش توی میله پله‌دار کمتر از تنش توی میله شیاردار شده.